تا حالا فکر کردین یه اسکناس $20 مچاله شده چی میتونه در مورد زندگی بهتون یاد بده؟ بیایم ببینیم. یه سخنران انگیزشی رو تصور کنید. جلوی 200 نفر ایستاده و یه اسکناس تازه‌ای $20 رو بالا گرفته. میپرسه کی اینو میخواد؟ همه دستشون رو بالا میبرن. میگه باشه، اما اول بذارین یه کاری بکنم. اسکناس رو توی دستش مچاله میکنه، حسابی چروکش میکنه و دوباره میپرسه هنوز کی میخوادش؟ بازم همه دستشون بالاست. بعد اسکناس رو میندازه زمین، رش پا میذاره و حسابی لهش میکنه. برش میداره، میپرسه حالا کی میخوادش؟ بازم همه دستشون رو بالا میبرن. لبخند میزنه و میگه دوستان، با وجود هر کاری که من با این اسکناس کردم، شما هنوز میخواینش چون ارزشش تغییر نکرده. مثل همین اسکناس، مهم نیست توی زندگی چه اتفاقی براتون میافته. مهم نیست چقدر احساس میکنید مچاله، کثیف یا له شدین. شما هیچ وقت ارزشتون رو از دست نمیدین. یادتون باشه، شما همیشه برای کسایی که دوستتون دارن با ارزش هستید. پس سرتون رو بالا بگیرین و قدر خودتون رو بدونین.